مدیران شهری اون زمان دستوری داده بودن که از یک رده بالاتر زن وارد نشود. در آوردم تو آمار که 0.3% زنان مدیران کشور در حوزه شهری زن هستن. 0.3%. روانی زن انقدر می‌جنگی که بعد یه جنگ بشه شده اصلا ریچوال روزمره. شادی عزیزی هستم. معماری خوندم. 20 ساله که هم در دانشگاه تدریس می‌کنم به عنوان هیئت علمی و هم حرفه‌ای کار می‌کنم. شرکتی که خودم تأسیس کردم درش فعال هستم. یک چیز برای من خیلی مهمه و اون گروه‌های حاشیه‌ای هستن، گروهایی که بهشون توجه نمیشه و اصولا پروژه‌ای رو که با بحث‌های اجتماعی در هم تنیدن بسیار دوست دارم و این موضوع اتفاقی باعث شده که من کمتر از طراحی تک‌بنا به شهر بپردازم، به طراحی شهری، بحث توسعه شهری و توسعه گفتمان در فضای معماری شهری. پشت در اتاق شهردار منتظر بودم که برم برای جلسه. زمان خیلی زیادی گذشت. کل سالن مرد بودن جز من یه خانم و اون در اون فضا تا احساس می‌کردم خفه میشی. رفتم به رئیس دفتر شهردار گفتم که ببخشید دستشویی خانم‌ها کجاست؟ سرشو بلند نکرد رو میز. گفت ما اینجا نه زن داریم نه دستشویی برای خانم‌ها. گفتم ببخشید پس من دستشویی بعد کجا برم؟ برو زیر پله. مورد یه تبعیض سیستماتیکی در طول بزرگ شدنم، درس خوندنم و سیستم حرفه‌ایم قرار گرفتم که ناخودآگاه خیلی درک بیشتری از گروه‌های حاشیه‌ای پیدا کردم. این دغدغه من شد که عملاً چرا همه گروه‌های متکثر در شهر جا ندارن و در فضا بهشون فکر نمی‌کنیم. اما مهمتر از همه که اصولاً چالش ذهنی من شد که چرا معماری در داخل بدنه منزوی دائم داره گفتگو میکنه. برای همین فقدان دانش کافی از پرداختن به مسائل اجتماعی درش کاملا دیده. آموزش معماری برای 10% مردم جامعه فوکس کرده، نه برای 100% افراد جامعه. گفتم چرا این سر افتادی؟ به خاطر اینکه هیچی من یاد نمیدن. نه تنها آموزش رو باید از مدرسه بگیری، بلکه باید جامعه رو هم استفاده کنی. چرا باید ویلا طراحی کنی؟ در طراحی ویلا به چند درصد آدم جامعه میخوره. دانشگاه دانشجو شرطی میکنه. افق آرزوی دانشجو میکشه. از چه پس صنعت داره از بحث کارآفرینی صحبت میکنه. اونجایی که کار اصالت به سرمایه داره. یعنی فقط نمیتونم در داخل بدنه ایزوله دانش معماری یادگیری کرده باشم. آیا معمار امروز توانمندی لازم رو برای درک این تفاوت‌ها داره یا نداره؟ که من از من نداره. ما نزدیک 15% در جامعه‌مون معلول داریم. و شما در خیابان‌های شهر تهران معلول‌ها رو نمی‌بینید. بخاطر اینکه امکان حضور ندارن. نصف جمعیت ما زنان هستن ولی شهر تهران یا شهرهای ما میزبان زنها نیستن. چه زن باردار، چه زنی که بچه کوچیک داره راه میره و خیابان‌های سواره شهری امکان تردد کودکان رو نداره، چه خانم کهنسال چه مرد کهنسال. برام مهم بود که چرا یه بخش بزرگی به نام مرکز تاریخی شهر که اتفاقا نماد شهر هم میتونه باشه مردانه است. من زن با بدبختی باید توش برم و کاملا بهم تعرض میشه. این بود که همون زمان بود یادم مدیریت شهری بحثش این بود که چگونه ما میتونیم اصلا بیایم به پیاده راه‌های شهر تهران در حقیقت بها بدیم و طرح‌های فردست تهران هم یه طرح موضعی تعریف کردم به نام مرکز تاریخی تهران. من توی یک دقیقاً مسابقه مناقصه شرکت کردم و برنده اون پروژه شدم و پروژه استراتژیک پلن پیاده راه‌های مرکز تاریخی تهران رو مدیریت کردم. حالا این پروژه چی بود؟ این پروژه بود که تو اون 440 هکتار بهم امکان سنجی کنیم که خیابان‌ها رو چگونه تبدیل به محورهای پیاده بکنیم، حالا پیاده راهی یا پیاده رویی، یعنی قالب پیاده یا اینکه پیاده روهای تنچیز و ارشاد کاری کنیم که حرکت پیاده در اون فضا تسهیل بشه و عملاً فضا از سیطره ماشین خارج بشه، به سیطره پیاده در حقیقت داده بشه و مهمتر از همه اینجاست که اون زیست پذیری به اون مرکز تاریخی شهر و حیات برگرده. برای هم در کنار شهردار منطقه 12 با بازاریان نشست داشتیم، کلی با مردم صحبت کردیم، پروژه تحصیلگری انجام دادیم و کم کم محورهای مرکز تاریخی شروع کرد توسط مشاورای متعدد و پیمانکارای متنوع تبدیل پیاده راه شدن. این عبارتی بیشتر از انجام یک پروژه جریان سازی 10 سالش برای من اهمیت داره که چگونه ظرف 10 سال این جریان سازی انجام شد
بافت اجتماعی مردانه بازار شروع کرد با بافت اجتماعی متکثر پیاده‌راها که عمدتاً زنان بودن گفتگو کردن. یعنی خب مردهای بازار هم به این فکر کردن که چرا از این پتانسیل بالقوه استفاده نکنیم برای فروش اجناسمون. پس در درجه اول باید شیوه صحبت و تعاملشون رو عوض می‌کردن. دیگه تعرض رو باید کنار می‌ذاشتن. به گونه احترام‌آمیز با زنها تعامل می‌کردن و این دیالوگ چنان صورت گرفت که کم کم شما شاهد گونه‌ای از زبان زنانه در بخشی از بازار هستید. مثلا من یک کافه‌چی میشناسم تو بازار که وقتی بهش گفتم نظرتو در مورد اینکه زن‌ها امروز تو بازارن چیه، گفت والا خیلی هم خوبه، نه تنها بد نیست بلکه من یک کار دیگه هم پیدا کردم. وقتی خانم‌ها با کفش پاشنه بلند میان اینجا پاشنه‌هاشون میشکنه، من میشینمشون اینجا چای براشون میریزم، تا چای بخورن میرم و کفششون رو درست میکنم و برمیگردونم. یعنی اون فضایی که در قبل از اون من رو به عنوان یک زن بیگانه میپنداشت و به من تعرض میکرد، امروز اگه من پاشنم بشکنه خیالم راحته که حتما به من کمک میکنن. پروژه نهج البلاغه در گام اول اومد دقیقاً یک مساحت زیادی به عمق سیم نخاله‌های ساختمانی که خودشون آسیب‌پذیر به زیست شهری هستن رو خارج کرد و یک فضا رو احیا کرد، یک فضای بسیار بزرگی رو که توش نخاله جمع کرده بودن و کنار رودخانه بود. سپس اونجا یه پارک طراحی کرد که فضاهای دوچرخه، فضاهای پیاده، فضاهای بر تفرج رو نشستن، فضای بازی کودکان، اسکیت پارک، فضای کنار رودخانه‌ای و دیگر فضای خدماتی مثل رستوران اینها رو احداث کرد. به یه پارک تفرجی کنار رودخانه‌ای برای غرب تهران در حقیقت احداث کرد. ما همیشه در دنیا یک واژه‌های آشنا داریم، فاولاها، تو جاهای غیر رسمی، اسلام‌ها، و در ایران روستا شهرها. تورم می‌خوریم، قیمت ملک بالا میره، طرف دیگه نمیتونه اجاره کنه داخل شهر، میره توی مناطق زندگی، اون اجاره پایینه. طرف از افغانستان میاد، اجازه معاملات رسمی رو نداره، پس تو شهر نمیتونه زندگی کنه، میره اونجا در حقیقت معاملات غیر رسمی میکنه، خونه میگیره. کارگرهای فرودست اجتماعی از شهرهای دیگه مهاجرت میکنن، مجرد میان تهران، میخوان کار کنن، پول بفرستن شهر خودشون، اونجا خونه‌های تیم میتونن پیدا کنن، تو شهر تهران خونه تیم پیدا نمیکنن. پس این محلی که گروه‌های اعتبارا حاشیه‌ای دارن تو زندگی میکنن. پس ما به این پارادوکسی میمونیم که این فضا چطوری با کیفیت بشه که سطح زندگی از منظر مادی اون تو واقعا اونقدر بالا نره که این گروه‌های حاشیه‌ای دوباره اخراج بشن. با جلسه بسیار زیادی با شهردار تهران، با شورای شهر تهران، با شهردار منطقه، با شورای عالی، با گروه‌های زیرنفاذی نیروز، با ترافیک منطقه، با حوزه محبت معماری شهرسازی، خلاصه با کل مدیریت شهری تشکیل دادیم که چطوری باید گروه فرودستان اجتماعی رو، یعنی این گروه رو توجه کنیم بهشون و اخراجشون نکنیم و دقیقاً سیاست‌هایی رو به اونها نشون دادیم که این سیاست‌ها میتونه در این حال یه بالانسی کنه بین یه خواسته‌هایی از گروه‌های مالک و یک ثباتی برای گروه‌های مستاجر. در نتیجه دیگه اینجا نقش من یک مشاور نبود، نقش من یک کسی بود که مبارزه برای حق گروه‌های حداکثری می‌کردم. تا به امروز جنگ ادامه داره. صراحتاً به مدیران گفتم من از گزینه دفاع میکنم که من صلاح میدونم. من به عنوان مشاور با جمیع شرایطی که با مشارکت مردم بوده و با حضور مردم و آنچه که شنیدم اونو برای من محله کن صلاح میدونم دفاع میکنم. اگر این اجازه وجود نداشته من دفاع نمیکنم. ما گفتگوی میان رشته‌ای نداریم و گفتگو در بدنه ایزوله معماری و شهر داره شکل میگیره و مهمتر از همه اینجاست که تو اون گفتگوی ایزوله هم رسما برای گروه خاص داریم انگار حرف میزنیم. گروه‌های متکثر اجتماعی رو اصلا بهش بها نمیدیم. بر این هدف افتادم که اصلا یک همایشی برگزار کنم، دسته گفتگو سازی، بیام بحث توسعه میان رشته‌ای رو و توجه به گروه‌های حاشیه‌ای رو توامان مطرح بکنم. این تبدیل به طراحی یک همایش در سطح کشور به نام جنسیت و فضا. اوایل کار با بحران‌های زیادی روبرو شدم. اولا لغت جنسیت حساسیت برانگیز شد. اسم همایش شد زن معماری شهر. دوم به خاطر اینکه من زن بودم و دبیر همایش بودم حساسیت برانگیز میشد. اسم من در داخل دقیقاً برنامه همایش هست شد، فقط فامیلیمو نوشتن، دکتر عزیزی. 4 دستاورد اصلی رو این همایش به دنبالش میگرده. اول ارتقای سطح آگاهی خود زنان معمار و شهرساز از منظر اینکه کجا ایستادند
چه میکنند، چه مسائلی دارن و چه اهدافی برای خودشون قائل هستند. دوم، ایجاد یک شبکه مؤثر از زنان معمار و رشته‌های مرتبط با شهر در کنار هم، برای اینکه بتوانند در کنار هم و در قالب یک شبکه مؤثر کنش کنند، آسیب شناسی بکنند، مسائل رو درک کنند، بیرون بکشند و در طول زمان حلش بکنند. دلیل اینکه ما قائل هستیم به این مسئله که یک همایش نمیتواند مسائل رو حل بکنه، بلکه میتواند شروع کننده یک اتفاق باشد. اما دستاورد سوممون به وجود آوردن یک گفتمان جدید در حوزه شهرمعماری، گفتمانی که به خرد فرهنگ‌ها توجه داره و خرد فرهنگ‌ها رو حذف نمی‌کنه و انسان رو به عنوان انسان عام در نظر نمیگیره، براش در حقیقت فضا خلق بکنه. و در نهایت لایه شناختی رو به دنبالش می‌گردیم که این لایه شناختی رو در لایه ذهنی و گفتمانی معماران و شهرسازان قرار بدیم که چه در حوزه دانشگاه و چه در حوزه حرفه با توجه به این لایه شناختی گفتمان ایجاد بکنن، گفتگو بکنن، تدریس بکنن و طراحی. یه روز تلفن من زده شد از حوزه معاونت معماری شهرسازی تهران که یک فورومی شهرداران آسیایی ایران 4 تا پنل اونجا وجود داره که پنلش در مورد زیست‌پذیریه و تهران تو اون پنل باید 2 نفر نماینده بفرسته. یکی از نماینده‌ها شهردار تهرانه، اگه خودشون نتونن بیان معاونشون جاشون میاد و یکی از نماینده‌ها رو می‌خواستیم شما تشریف برین از طرف ایران در اون پنل سخنرانی کنید. و فهمیدم که این 20 سال مبارزه و تلاش و گفتگو و ورکشاپ‌های گذاشتم و توسعه گفتمان امروز منو در این انتخاب گذاشته که دقیقاً به عنوان نماینده از طرف ایران باید ترکیبی از مدیران شهری و اساتید دانشگاه و حرفه‌مندان مستقل رو بفرستن و اون حرفه‌مندان مستقل من بودم. بقیه مدیران و کارشناسان شهری انتخاب شدن و یه حرفه‌مند مستقل که من انتخاب کرده بودم.